توی تنهایی یک دشت بزرگ که مثل قربت شب بی انتهاست، یه درخت تن سیاه سر بلند، آخرین درخت سبز سر پاست. رو تنش زخمه ولی زخم تبر، نه یه قلب تیر خورده نه یه قسم، شاخه هاش پر از پر پرنده خواست، کندوی پاک دخیله و طلسم. چه پرنده ها که تو جاده کوش مهمونه صفه سبز اون شدم، چه مسافرها که زیر چتر اون به تن خستگیشون خبر زدن. تا یه روز اومدی بی خستگی با یه خورجین بدیه قشنگ، با تو نه سبز نه